جناب علی فرمودید که در کنار بله آیا فعالیت تحقیقی هم داشتم. بله، یعنی من مرتب یعنی فعالیت تحقیقی پژوهشی و فهرست نویسی، درسته. مخصوصا فهرست نویسی نسخه خطی داشتم. هم از طرف مرکز تحقیقات فارسی که ماموریت داشتم و هم علاقه‌ای که شخصا داشتم و من این فکر میکنم تا کنون حدود شاید 50,000 نسخه خطی در پاکستان من فهرست کرده باشم، متفرق، چه کتابخانه دولتی، چه کتابخانه شخصی، خانقاهی، مدرسه، هر جا نسخه خطی، حتی در پیاده روها اینا نسخه خطی میفروختن یا صحافی ها اونجا که نسخه کتاب صحافی میکنن، هر جا نسخه خطی میدیدم فهرست میکردم و بیشتر اونها در همون فهرست مشترک گزارش شده است مال آقای منزوی. اما غیر از اونم یعنی بعد از اینکه آقای منزوی رفتن از پاکستان من اون کار را ادامه دادم و چندین فهرست مستقل یعنی بعد از رفتن آقای منزوی که در فهرست مشترک نیست، مثلا من که در دانشکده گوردن راولپندی کار میکردم، خب تابستان ما 2 ماه و نیم تعطیلات داشتیم، تعطیلات تابستانی و حدود 15 روز در موقع سال نو میلادی و کریسمس اینا تعطیل بود. من از اون تعطیلات استفاده میکردم، میرفتم لاهور و اونجا فهرست نسخه خطی فارسی که در دانشگاه پنجاب لاهور است اونا را فهرست میکردم و بعدا اون 2 جلد فهرست شد، در تهران چاپ شد. همینطور در آرشیو ملی پاکستان در اسلام آباد یک گنجینه حدود 1600 نسخه خطی فارسی بود. من بعد از کلاس در اون دانشکده مستقیما می اومدم از راولپندی به اسلام آباد به آرشیو می رفتم، ساعت 11 و نیم اینجا می رسیدم و تا ساعت 4 اینجا کار می کردم و اون فهرستی شد و اونم در ایران چاپ شد، فهرست آرشیو ملی پاکستان. همینطور کتابخانه ملی پاکستان اونم نسخه خطی دارد، اونجا می رفتم. یعنی هر جا من ترجیح می دادم که در این نزدیکی ها که الان زیاد زحمتی هم نداره، هر جا نسخه خطی هست اون را فهرست کنیم که الحمدلله اینا فهرست شدن. گنجینه شخصی هم دیدم و اونم در ایران چاپ شده. یعنی این یه بخش کار من بود. اون موقع که در مرکز بودم 1978 میلادی جناب آقای استاد منزوی به من گفتند که در کنار نسخه خطی فهرست نویسی کتاب چاپ سنگی فارسی در شبکار اونم مهمه. خود کتاب چاپ سنگی الان حکم نسخه خطی را داره و اینا نایاب هست و اینا تدبیر نشده و از بین نرفته، باید اینا را هم فهرست نویسی کنی. گفتم باشه و در همون ماموریتی که برای کراچی داشتم در کنار این نسخه خطی موزه ملی این کار فهرست نویسی کتاب چاپی فارسی شبکاری، این اونه که در شبکار چاپ شده، نه چاپ ایران، اون را هم شروع کرده بودم و خوب آهسته آهسته این کار ادامه داد و حدود 30 سال طول کشید که یه آماره و یه داده های جمع شد که اینجا بردم به ایران و با میراث مکتوب فارسی تهران و آقای دکتر اکبر ایرانی یه قراردادی بستیم برای چاپ این فهرست. درسته. ایشون 4 جلد را در سال 2000 فکر میکنم 14 چاپ کردن، ولی این کار کماکان ادامه داشت و 3 جلد دیگر را
پارسال ایشون چاپ کردن. الان کلاً این در 7 جلد در تهران چاپ شده به اسم کتاب شناسی آثار فارسی، چاپ شده در شبکاره. صحیح. این شبکاره یا این کتاب شناسی شامل 3 کشور می شود، هند و پاکستان و بنگلادش. در این 3 کشور هرچه کتاب فارسی چاپ شده آمده. نخستین کتاب فارسی که در شبکاره چاپ شده 1781 میلادی هست. درسته. اسمش از انشاء هر قرن. کتاب انشاء است، منشآت است. بله. تالیف یکی از هندوان ملتان هست، هر قرن بن متراداس ملتانی. بله. این نخستین کتابی است که در شبکاره چاپ شده. اون موقع هنوز در ایران چاپخانه وجود نداشت. چاپخانه بعد از شاید 100 سال بعد از اون در ایران راه انداخته شد. خب ما از اون کتاب شروع کردیم و آوردیم تا سال 2023، یعنی تا 2 سال قبل. هرچه کتاب یعنی به اطلاع من رسیده در این فهرست وارد شده و در مقدمه آخرین جلد نوشتم که این به نظرم هنوز 50% کار هست. عجب. یعنی هنوز کامل نیست، چون برای تکمیل این فهرست باید یه سفر هند خیلی لازم است، چون بزرگترین کتابخانه ها و بیشتر چاپخانه ها اونجا بودن. اما مشکلاتی که بین 2 کشور هست من نتونستم به هند سفر کنم. این مجموعه 7 جلدی با این تفاصیلی که فرمودید چند جلد کتاب رو شامله حدوداً؟ بله این تقریباً 30,000 کتاب. 30,000 که می‌فرمایید تقریباً 50% کاری. 50% کار هست. چون هنوزم من اونجا نوشتم که من دیگه این پروژه را بستم، این در بستم دیگه، من خسته شدم. یعنی 35 سال شده، 30 سال اول و 5 سال بعد. بله. و من دیگه روی اما الان بازم میبینم که کتابی پیدا میشود که در فهرست من نیست و چاپ بین این سال ها هست. علاوه بر اون کتاب جدید که بعد از 2023 هم کتاب مرتب چاپ می شود در شبکاره. و اگر کسی مثلا حوصله داشته باشه میتونه یه تکمله، یه ذیل یا ادامه این فهرست را بنویسد و حتما 1-2 جلد میتونه در بیاره. خب در کنار این فهرست، خب این که چاپ شد، استاد منزوی که اینجا بودن گفتم اون طرح فهرست مشترک نسخه خطی فارسی را داشتن که 14 جلد چاپ شده. بله. خب ایشون رفتند از پاکستان، ولی نسخه خطی هم هنوز زیاد بود که فهرست نشده بود و در پاکستان متاسفانه کسی نیست، نه اون موقع بود نه الان است که دنبال این کار برود. و من به عنوان شاگرد استاد منزوی گفتم که این کار را ادامه میدم. همونطور که عرض کردم هر جا میدیدم نسخه خطی هست میرفتم و فهرست میکردم که بعداً اینم یه مقداری شد که همون طویل میراث مکتوب در تهران دادم و اونا 4 جلد به عنوان فهرست نسخه خطی فارسی پاکستان. بله. اون 4 جلدم اونجا منتشر شده. یعنی این علاوه بر اون نسخه ای است که در فهرست آقای منزوی اومده. این حدود 8,000 نسخه جدید بود از کتابخانه مختلف. ولی هنوزم یعنی نسخه فراوانی هست در پاکستان که فهرست نشده. خود همین مرکز تحقیقات فارسی پاکستان که متولی نسخه خطی هست، نسخه اینجا هم فهرست نشده. بله. 4000 استاد منزوی دوچاره چیز است، متوقف شده این کار. و من معتقد هستم که تا موقعی که این نسخه ها شناسایی نشود و معرفی نشود و فهرست چاپ نشود، داشتن این نسخه هیچ فایده ای نداره. اگر کسی نفهمه، ندونه که اینجا چه گنجینه‌ای هست، اون هیچ کاربردی نداره.
و بعد هرچه زودتر این انشاءالله نسخه ها فرست نویسی شود. آدم که وارد نسخه خطی می شود خود به خود به طرف تصحیح نسخه خطی هم درسته کشیده می شود و برای من هم همینطور پیش اومد. من به نسخه خطی را فرست میکردم، میدیدم که بعضی نسخه ها خیلی نایاب و نادر و مهم هست و باید روی نسخه ها کار شود و چاپ شود و من یعنی به مناسبت های مختلف این نسخه را انتخاب میکردم، تصحیح میکردم و اینا چاپ میشد. بیشتر کتابا یعنی نسخه تصحیح شده در ایران چاپ شده، ناشرای مختلف بله اونجا چاپ کردن. بعضی را امین مرکز تحقیقات فارسی چاپ کرده، بعضی را شخصا خودم به هزینه شخصی خودم چاپ کردم و این کار تا الان ادامه داره. یعنی همین چند هفته پیش 2 کتاب از همین تصحیحات در ایران چاپ شده. از من یکی رشحات عین الحیات هست، تالیف علی بن حسین واعظ کاشفین. این کتاب یکی از منابع بسیار مهمی راجع به سلسله نقشبندیه در ماوراء النهر و در خراسان، خصوصا در هرات، اون موقع جزو خراسان و ایران بوده در قرن نهم، اواخر قرن نهم و این خیلی کتاب مهمی هست. این چاپ شده و یک کتاب دیگری به اسم سواکب المناقب از محمد ماه صداقت کنجاهی که اون مؤلفش مال شبه کاره هست. اون تاریخچه سلسله قادریه و نوشاهیه به زبان فارسی هست که اینم 2 جلد در ایران چاپ شده. این آخرین 2 کتابی که اونجا چاپ شده، اما قبل از اون یعنی متون متعددی اونجا چاپ شده هست. مجموع این کتاب های تصحیح شده و به اصطلاح چاپ شده چند تا هست حدودا؟ کلاً کار تصحیح و فهرست و تالیف و ترجمه تا امروز حدود 87 جلد شده. ماشاءالله که بیشترش به زبان فارسی است. یعنی بیشتر کارا بنده الان 70 سال شدم امسال و 1334 شمسی و یک کتابی نوشتم در واقع سرگذشت این 70 سال هست به اسم از سواد تا بیاض و در اون شرح این کارا را دادم، هم شرح زندگی را که چجوری به این مسیر کشیده شدم. این سرگذشت یه علمی هست، نه کار شخصی و دیگر، فقط یعنی به طرف فارسی و کار فارسی این سرگذشت است و فهرست آثاری که تاکنون چاپ شده. نه فقط کتابا، بنده مقالاتی حدود 300 تا مقاله یا شاید بیشتر در مجلات ایرانی و پاکستانی و هندی دارم که چاپ شده. و یک کار دیگری که کردم اون مقاله نوشتن برای دایره المعارفه ایرانی است. الان جناب علی میدونید که در ایران چندین دایره المعارف اونجا دارن عمل میکنن، چاپ میشن. دایره المعارف بزرگ اسلامی هست، دانشنامه جهان اسلام هست، دانشنامه زبان و ادب فارسی در شبه کاره هست. قبل از اون دانشنامه ادب فارسی در شبه کاره زیر نظر حسن انوشه بود، مرحوم شدن. و من برای همه این دانشنامه ها از ابتدا تا امروز یعنی مقاله می نویسم متعلق به اشخاص شبه کاره، کتاب های شبه کاره، ساختمان های تاریخی شبه کاره، کتاب خانه اینجا، موضوعاتی که متعلق به شبه کاره هست
و فرهنگ مشترک و تعداد اون مقالم حدود 320 هست. خیلی خوب. و این تو دانشنامه ها چاپ شده اونجا و الانم یعنی جلدایی که در آینده چاپ خواهد شد در اونم هست. یعنی این یه سهم بزرگی هست. بله درسته. در خارج از ایرانم یه دایره المعارفی در ترکیه چاپ می شود. یعنی الان تکمیل شده در 46 جلد. بهش میگویند دایره المعارف وقف دینی جمهوری ترکیه. خیلی دایره المعارف معتبری است. در اون دایره المعارف هم بعضی مدخلایی که مربوط به ادبیات فارسی یا رجال فارسی شبه کاره بود از من خواستند برای اونا نوشتم. درست. در امریکا در نیویورک یه دایره المعارف انگلیسی به اسم انسایکلوپدیا ایرانیکا به اسم ایرانیکا چاپ می شود. برای اونم حدود 5-6 تا مدخل مربوط به شبه کاره نوشته بودم که چاپ شده. یعنی در واقع نظر بنده و هدف بنده این بوده که خواننده ها در اون سرزمین ها یعنی ایران و ترکیه یا اروپا و خارج از سهم ادبیات فارسی در شبه کاره غافل نمانند و اینا بدون یعنی در موازی ایران در یه زمانی به ادبیات فارسی توجه بوده و اینجا کارهای پدید می اومده. اینطور اینا هست. پایان نامه دکتراتون در چه موضوعی بود؟ پایان نامه دکترای من در واقع راجع به همون یه شخصیت سلسله نقشبندی در ماوراء النهر هست. خواجه عبیدالله آرار اسمشون بود. در سمرقند ایشون الان مدفون هستند. سال وفاتشون 895 هجری قمری هست. بله. ملفوظات ایشان بود. ملفوظات یعنی مجلسی که ایشون داشتن، صحبتایی که ایشون می داشتن، یه نفر می نوشت اونا را ضبط میکرد. یعنی ما امروز داریم با این دوربین ضبط میکنیم، اون موقع با کاغذ و قلم بود. و یکی از مریدان ایشان می نشست و یا گوش میداد و بعدا مجلس برخاست میشد، اونا را ضبط میکرد. این یه مجموعه خطی بود و همینجا اون موقع که در مرکز تحقیقات کار میکردم اون مجموعه را همینجا دیده بودم قبل از سفر تحصیلی به ایران و اون خیلی جالب به نظر من می اومد. خیلی اطلاعات تاریخی و جامعی اونجا داشت مربوط به ماوراء النهر و من اون را انتخاب کردم و تصحیح کردم و روی اون بعداً در تهران چاپ شد. این پایان نامه من مرکز نشر دانشگاهی چاپ کرد. درست. و این کتاب رشحات که الان گفتم تازه چاپ شده، این در واقع ادامه همون کار هست. چون درباره همون شخصیت است این کتابم و اولین ماخذی هست درباره اون جا. بله. بسیار عالی. چند تا فرزند دارید آقای دکتر؟ من 4 فرزند دارم، 2 دختر و 2 پسر. درسته. و این دخترها ازدواج کردن رفتن به خانه خودشان. بله. پسرها هم در خارج زندگی میکنن. درسته. بله اونجا هستن. بله. هیچ کدوم فارسی مسلط هستن بلد؟ اون موقع که ما خانوادگی در ایران بودیم این بچه کوچک بودن و همونجا تو مدرسه درس خوندن و ما وقتی برگشتیم از ایران بعد از 4 سال اینا بچه خوب فارسی حرف میزدن چون تو اون خوابگاه با بچه ایرانی بازی میکردن و بهتر از من فارسی حرف میزدن چون اینا کاملا با لهجه ایرانی. بله درست. و همون بچه اینا خیلی اما کم اینجا خوب محیط نبود. درست. و اینا فراموش منتها بازم الان پسرم که در خارج است
او فارسی میتونه حرف بزنه درسته و بفهمه، چون اونجا همکار ایرانی داره تو اون شرکتی که کار میکنه. همینطور دختر بزرگم هم یعنی بیشتر اون موقع یعنی فارسی یاد گرفته بود، تا الان یعنی فارسی میفهمه و بعضی دوستای ایرانی داره. این بعضی خانمایی که اینجا اون موقع که این دخترم در دانشگاه پنجاب لاهور بود برای تحصیلات، خانمی برای دکترا ادبیات اردو آمده بود اینجا و اونجا دوست شده بود. حالا او میخواست اردو یاد بگیره، اینم فارسی را. اینا در واقع از یکدیگر استفاده کردن، اینجوری هستن. ولی متاسفانه کلا یعنی دیگه بچه من دیگه به این راه نیامدن به فارسی. و به همین دلیل بود که الان موضوع را بهتر است بگویم. بله. که پارسال با موافقت جناب عالی من کتابخانه شخصی خودم را در واقع اندوخته عمرم بود، اون را سپردم به شما و به مرکز تحقیقات فارسی ایران و پاکستان در اسلام آباد. درسته. بله، من حالا توضیح بدم در همینجا برای بینندگان و شنوندگان عزیز که بالغ بر 10,000 جلد کتاب چاپی بودش که آقای دکتر به مرکز تحقیقات زبان فارسی و کتابخانه این مرکز به نام کتابخانه گنجبخش اهدا کردن و بیش از 2000 جلد دیگه هم کتاب‌هایی بودش که در شبه قاره چاپ شده بود در حوزه زبان فارسی و در حقیقت این 2000 جلد هم به طور طبیعی نسخه‌ای در ایران وجود نداشت که اونها را آقای دکتر بخشیدن و واگذار کردن به فرهنگستان زبان و ادبیات فارسی که انشالله به زودی اینها هم به ایران منتقل میشه و در معرض استفاده همه محققین قرار خواهد گرفت که گنجینه به نظرم بسیار بسیار خوب و بی‌بدیلی است که همونجور که فرمودن حاصل عمر ایشون بوده. در طی حدود 40-50 سالی که در حوزه زبان و ادبیات فارسی فعالیت کردن، کار کردن در حوزه نسخه شناسی، در حوزه‌های نسخ خطی و تدریس و تحقیق و تصحیح کتاب‌های زبان فارسی و زبان فارسی، این حاصل عمرشون رو ایشون با بزرگواری آمدن و اهدا کردن به مرکز تحقیقات زبان فارسی و البته فرهنگستان زبان و ادبیات فارسی در ایران که جا داره همینجا هم ازشون تقدیر و تشکر بکنیم. امیدواریم که یه فرصتی هم فراهم بشه به زودی و بتوانیم تا یک مراسم رسمی هم این کتابخانه رو به صورت نمادین افتتاح بکنیم، گرچه الان هم در معرض استفاده هست، و هم از تلاش‌های علمی جناب آقای دکتر یک تقدیر و تجلیل رسمی انشالله بتونیم به عمل بیاریم. اگر نکته دیگری هست در خدمتتون هستیم که بفرمایید استفاده کنیم. بخش دوم همین کتابخانه که عرض کردم یه نوع یادداشت‌های من هست در زمینه ادبیات فارسی ایران شناسی در طول زندگی تهیه کرده بودم و یه تعداد نسخه خطی هست، حدود 100 تا نسخه خطی. اونا را میخوام یعنی در کنار همون گنجینه خودم کتابای چاپی به مرکز بسپارم در روزهای آینده، در فرصتهای آینده که اگر امکاناتش اونجا فراهم بشه تا همه اینا یک جا باشد. انشاءالله. حتی یه مورد سوم هست، الان من نمیدونم مرکز اون را میپذیرد یا نه، اما اونم گره خورده به همین کتابخانه. بله. در طول حالا بگم 50 سال گذشته، حالا 20 سال را از زندگی حس میکنیم، من مکاتبه با افراد مختلف هم در داخل هم در خارج داشتم و اینا همه از علما و استادان و فرنگیان بودند و شاید اکنون حدود 5000 نامه
من از این افراد مختلف از کشورهای مختلف دارم. درسته. که یه بخش عظیمی یه کارتونی من دارم که متعلق به ایران هست. درسته. یعنی افرادی که از ایران برای من نامه نوشتن، استادا، دانشجوها و محققان، هر کسی. بله. من این 5000 نامه را تا امروز نگاه داشتم. حتی یک کاغذی هم و حتی اون پاکتش هم که داخل اون را از بین نبردم و این را نگاه داشتم و این واقعا یه آرشیو بزرگی هست. برای زندگی من هم در واقع که چجوری روابط علمی داشتم. درسته. اونم نمیدونم اگر جا باشه انشاءالله باید تدبیر بشود برای از این نظر میگم که حالا من شخص عادی هستم، شخص بسیار معمولی هستم، هیچ شاید اهمیتی نداشته باشیم، اما فردا ممکنه یه دانشجوی سراغ زندگی نامه من بیاد و شاید بخواد یه چیزی بنویسه. اون موقع این همه منابع یک جا باشه، اینور اونور پراکنده نشود و اونا همونجا میخواد. چون مثلا همین کتاب چاپی که هست، من میدونم این وقتی دانشجو بودیم در تهران یه بورسیه خیلی قلیل حدود 30,000 تومان، فقط 30,000 تومان میگرفتیم اونجا و یه پسندازی که داشتم با اون پسنداز کتاب میخریدم. هیچ چیز دیگه من از ایران نخریدم، نه فرش، نه ملامین، نه هیچی. و ما میرفتیم مخصوصا به کنه فروشا کتابی قدیمی میفروختن. جدید که بود اما من دنبال کتابی قدیم بودم و اینا اتفاقا خیلی گران هم میفروختن اما ما میخریدیم. بعدن مشکل ارسال این کتابا به پاکستان بود. این ما که به پستخانه میرفتیم میگفتن دفترچه بیارید. خب اون موقع یعنی هر ایرانی یه دفترچه داشت و یه محدودیتی داشت که در یک ماه مثلا این 5 کیلو یا 10 کیلو کتاب میتونه به خارج بفرسته. و ما که دفترچه نداشتیم، ایرانی نبودیم، دانشجو بودیم. ما از دوستان ایرانی دفترچه قرض میکردیم میبردیم به پستخانه و کتابا را به از طریق پست میفرستادیم. درست. من هنوز اون قبضه پستخانه را دارم و خوب اینجوری این کتابا جمع شده. روی صفحه اول هر کتاب من معمولا یادداشت می‌نویسم که این کتاب چجوری تهیه شده، از کجا تهیه شده، به چه قیمتی تهیه شده. اینا یعنی کسی اگر روی همین یادداشت‌ها را گردآوری کنه خودش یه تاریخ یک کتابخانه میشود. یعنی اینجوری یعنی این کتابا در واقع با من زندگی کردن و من با اینا زندگی کردم ولی اینا را از خود جدا کردم به خاطر اینکه برای آیندگان اینا محفوظ بمانه، نگهداری بشود، آیندگان از اینا استفاده کنند. ما که کردیم. یک سوال دیگه من بکنم، الان به ذهنم رسید. الان از سلسله نوشاهیه، یعنی اون به اصطلاح میراث معنوی صوفیشون باقی مونده در خاندان؟ اون سلسله نقشبندی این حرفا کسی هست در خاندان؟ بله، همین عموی مرحوم که در ابتدای صحبت ازشون نام بردم، مرحوم شرافت نوشاهی، ایشون در واقع وارث معنوی این سلسله بودند. درسته. و به اصطلاح عرفی، نه به اصطلاح شرعی، ایشون مجدد سلسله نوشاهی بودند. مجدد به این معنی یعنی تجدید کردن. ایشون خیلی یعنی یک کتابی در 15 جلد نوشتن در تاریخ این سلسله. از ابتدا تا اون موقعی که ایشون زنده بودند و هیچ سلسله در پاکستان ما نمیشناسیم که یه تاریخ 15 جلدی داشته باشیم. ایشون از ابتدا تا سال 1976 میلادی بود فکر میکنم اون را نوشتن و علاوه بر اونم کتابی دیگه درباره
سلسله کشف کردن، درسته. کار کردن. اون زمانی بود که زیاد کتاب چاپ نمیشد، بله. یعنی امکانات چاپ بله، خیلی بله. ضعیف و کم بود. درست. اما بعد از فوت ایشان من اون تحقیقات ایشان را مرتب چاپ کردم. اونایی که فارسی بود با همکاری مرکز چاپ کردیم، ما اونایی که اردو بود خود من چاپ کردیم و به این شکل اون میراث باقی ماند. ایشون یک کتابخانه شخصی بالا نه چندانی بزرگ اما شاید 2000 کتاب داشتن. بعد از وفات ایشون یه وصیت نامه نوشتن که چه کار کنند این کتابخانه را و طبق اون وصیت ما اون کتابخانه را دادیم به دانشگاه پنجاب لاهور. الان اونجا هست کتابخانه شخصی ایشون. اینطور بله هست. من در آخر یه چیزی من در واقع بیشتر زندگی من در ادارات ایرانی بود. همونطور که گفتم من یعنی از مرکز تحقیقات شروع کردم در اسلام آباد، بعد رفتم به خانه فرهنگ ایران در کراچی، دوباره برگشتم به رایزنی فرهنگی، از رایزنی فرهنگی دوباره آمدم به مرکز تحقیقات فارسی. بله. یه مدتی در سفارت ایران در اسلام آباد هم کار کردم به عنوان یه مترجم، اما اون مدت کوتاهی بود، اون را به حساب نمیارم. خب این در داخل پاکستان بود. اون که در ایران بودم در کنار درس و تحصیل در دانشگاه تهران، من پاره وقت در دایره المعارف بزرگ اسلامی و در بنیاد دایره المعارف اسلامی که جناب حداد عادل مدیر بنیاد هستند و در فرنگستان زبان و ادب فارسی اونجا هم کار میکردم. با این حساب یعنی بیشتر کار من با سازمان ایرانی بود و من تا امروز 27 بار به ایران سفر کردم. صحیح. و شاید این بیشترین تعداد یک نفر پاکستانی من زائرین را نمیدونم، شاید این هر سال میرم، اما منم به عنوان زائر ادب فارسی تقریبا سعی میکنم که شخصا یه سفر ایران هر سال داشته باشم برای پیگیری کار فرهنگی که اونجا میسپارم. من خاطرات این 27 سفر ایران را اونم نوشتم و اون یک کتاب کتوری شده، یعنی 640 صفحه شده و آماده چاپ است اونم و اون در واقع شرح دهنده زندگی من با ایران و ایرانیان و با فارسی و ادبیات فارسی است. یعنی من خیلی علاقه‌مندم که اون کتاب هرچه زودتر چاپ بشه. انشالله امیدواریم که هرچه زودتر همه چیز تکمیل می شود. انشالله. خب بسیار بسیار سپاسگزاریم از وقتی که امروز قرار دادید و ما رو با هم زندگی خودتون آشنا فرمودید و هم شرح خاطرات و فعالیت هایی که همونجور که فرمودید در ادارات ایرانی در حوزه زبان و ادبیات فارسی داشتید و انشالله این برنامه هم یک گنجینه باشد برای بینندگان زبان فارسی و علاقه‌مندان به زبان فارسی که بیشتر با خدمتگزاران به زبان فارسی و همچنین خاطرات شفاهی اونها آشنا بشن و خب به طور طبیعی از خلال این صحبت‌ها بخش‌های ناگفته تاریخ هم به طور طبیعی بیان میشه و گوشه های از تاریخ زنده میشود که شاید در کتاب ها یا در جای دیگه‌ای نشه اونها رو ملاحظه کرد. به هر حال از شما جناب آقای دکتر خیلی سپاسگزاریم از وقتی که گذاشتید و همینجا هم از همه تلاش ها و خدماتی که به زبان و ادبیات فارسی انجام دادید بسیار بسیار تشکر میکنیم و براتون آرزوی سلامت و موفقیت داریم. خیلی ممنون، خواهش میکنم جناب عالی این فرصت را به من دادید و این بعضی اطلاعات را خدمت شما و بینندگان و شنوندگان
گذاشتیم. ما کماکان در خدمت ادبیات فارسی هستیم تا آخرین نفس، درود بر شما، تا اونجایی که نیرو داریم و دستای ما حرکت میکنن، چشمای ما حرکت میکنن، خون در رگای ما جریان داره. یعنی من به دانشجوی خودم میگفتم خوردن من، خوابیدن من، رفتن من، ایستادن من همه به فارسی و فارسی هست. درود بر شما. یعنی ما هنر دیگری نداریم، یاد نگرفتیم. امروز اگر کسی از من قلم را بگیره دیگه ما مردیم، تمام شدیم. ولی انشالله که خدا توفیق بده. انشالله الحمدلله موفق بودید. انشالله در ادامه عمرم با صحت و سلامتی در همین حوزه انشالله آثار بیشتری را از شما شاهد باشیم. بسیار سپاسگزاریم. سپاسگزارم. و السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام.